رفقای همیشگی خودم، وقتتون بخیر بچه‌ها. خوش اومدید به کانال 2248. من سید حسین مرتضوی هستم. این شما به این پارت دوم از واکتوری بازی بتمن دشمن درون. بچه‌ها بریم ببینیم ادامه ماجرایی که هفته قبل با بتمن و جان و لوشس باکس مرحوم و ریدلر لعنتی داشتیم چی میشه و به کجا قراره برسیم. بریم برای شروع کار بچه‌ها. کانال رو سابسکرایب کنید، ویدیو رو همین الان لایک کنید، زنگوله نوتیفیکیشن رو بزنید و کامنت بدید. کامنت ها خیلی مهمه و من سعی میکنم همش رو در حال حاضر در زمان ضبط این ویدیو جواب بدم. تا الان که فکر کنم هیچ کامنتی نبوده که بهش جواب نداده باشم، پس کامنت بدید، با من در ارتباط باشید تا به سرعت کانال رو ببریم جلو. بریم برای شروع کار که پارت معرکه رو داشته باشیم. بریم که دور هم کلی لذت ببریم. احساس میکنم قرار پارت خیلی خوبی باشه و امیدوارم بتونیم حق ریدلر لعنتی رو از دست کف دستش بذاریم بچه ها. بریم که اپیزود اول بازی رو در پارت دوم تموم کنیم بچه ها. پارت هفته قبل نیمه اپیزود اول رو بهتون نشون دادم و حالا بریم برای ادامه قسمت اول. آخر پارت هفته قبلی رسیدیم به جایی که با گوردون داشتیم میرفتیم سرنخی که جان از محل احتمالی حضور ریدلر بهمون داده بود و بررسی کنیم. بله، پارت دوم واکتورو با گوردون داره شروع میشه. امیدوارم پارت خوبی باشه. خب بالاخره گوردون جان باید امیدوار باقی بمونی. ای وای. آره دیگه، وقتی برج وین که مثلا یه فرد ثروتمند و معروف و مشهوره در امان نیست، وای به حال افراد فقیر و بدبخت و بی‌اسم است. زندگی سختی داشته گوردون جان. زندگی برای هیچ کس آسون نیست. امیدوارم که داشته باشم. Why am I not surprised? East End's been a no man's land since Harvey Dent blew it up. I've tried to get more patrols out there, but City Hall's not giving up the funds. The area between 42nd and 48th, more or less lawless. That narrows down the search at least. خیلی خب، باید سریعتر و با حواس جمع بگردیم و ریدلر رو پیدا کنیم. خب خیابان 46 44 43 یکی باید اسکن کنیم ببینیم چی پیدا میکنیم. Harvey's boys demolished that area, chasing the children of Arkham. There's nothing but a crater there. Not really a place for Riddler to have a hideout. پس یعنی یکی از اون دوتای دیگه است. خیابان 44 was recently purchased anonymously. The only thing there is an old water tower. Something feels fishy about that. یعنی ممکنه همونجا باشه. That's the place. Agreed. پس بریم اونجا رو بررسی کنی. If this lead pans out, Waller will have to eat her words. Whatever you said to her at the casino really got up her nose. گوردون جان، من چیزی رو بهش گفتم که حقیقته. خودم هم همچین حسی دارم گوردون. It's the way she goes after criminals. She's ruthless. Puts her people at risk, and believe me, she doesn't let due process get in her way. آره خودم هم یه جورایی همچین حسی بهش دارم بچه‌ها. To get her man. It doesn't sit right with me. And I don't think she's good for Gotham. موافقم. Fine with me. Whatever gets results. There's a line, Batman. Once you cross it, you stop being on the side of right. I was ordered to give her updates on breaks in the Riddler case. If there's a chance he's there, we should probably let her know. Don't want to give her ammunition with the governor. She's already got him breathing down my neck about what went down at the casino. فکر کنم اینو بهش بگیم بهتر باشه، ولی باید احتیاط کنیم. Notify Waller. She's proven useful so far. Just be careful around her. حتما. خودت هم همینطور. She moved her people into my downtown precinct without so much as a please or thank you. خب بالاخره اون از تو بالاتره دیگه بتمن. گوردون جان موافقته. Then let's find Riddler before it comes. من اشتباه میکنم، موافقش نیست. I'll have my نیست. people call her people on the way. Riddler won't feel so clever after we come knocking. دقیقاً. رنگ سبز نماد ریدلر. دیدید که یه مقداری هوایی که اونجا
توی هوا بود سبز رنگ بود. اینجاست؟ فکر نکنم ریدلر اینجا باشه، خیلی بعید. نه ولی به نظر میاد که دست خالی هم از اینجا بیرون نریم. She's caught up in briefings, can't get here for a while. She said she appreciates the cooperation. امیدواریم که باهاش به مشکل نخوریم. Not exactly cozy, is it? Let's see what we can learn. خب حالا بذار ببینم. خب چیزی که ای وای این چه مدل دوربین و کنترلیه. یعنی بچه‌ها بازی یه جوری بین بازی‌های اکشن ادونچر سوم شخص مدرن و بازی‌های پوینت اند کلیکی قدیمی گیر کرده. اصلا تکلیفش مشخص نیست. این چیه؟ مجسمه میمون؟ See no evil. Hear no evil. Speak no evil. خب برنامه رو Someone's keeping a scrapbook. Vain, isn't he? خب دیگه چی؟ باید احتیاط کنیم. ای وای همین الان میخواستم اینو بگم. مطمئنن باز نمیشه بچه ها. No way to open it from the inside. Then how do we get out? نمیشه. انگار باید بریم پایین. After you. درسته. خب امیدوارم که فقط توی تله ریدلر نیفتیم که انگار داره همچین اتفاق میفته. اون چی بود؟ Give me a good honest crack house any day. یه نفر که مرده. چی شده آخه؟ انگشتاشم قطع شد. بچه یادتون هست که اول پارت قبلی ریدلر اون یارو موریور انداخت توی جای و شروع کردن انگشتاش یکی یکی با اون دستگاه قطع کردن. One shoe is missing. The soul of the other one's almost completely melted through. به نظر وارد یه بخش خیلی جالب شدیم بچه ها. The man bit his tongue clean. Must have suffered a shock or a sudden jolt. One of his pupils is fully dilated. The other's contracted. A clear sign of brain trauma. Huh. There's no sign of a blow to the head. خب گوشش There's some hemorrhaging from the ears. His eardrums must have burst. He's missing parts of his fingers on the right hand. همشو تقریبا از دست داد. The victim in the casino. آره دقیقاً همون چیزی که من الان داشتم میگفتم بچه‌ها. خب جیبش چی؟ چیزی تو جیبش هست؟ Special Agent Mario Fernandez. Holy crap. He's one of Waller's. جز افراد والر تلفن. He was trying to call for help. و حتما آنتن نداده. بله. Damn it. Me either. وای یعنی ممکنه اینجا گیر بیفتیم بچه ها و نباید بذاریم اتفاق بیفته. That's a hell of an invitation. Riddler's playing games. هر بازی هم که اون بخواد بکنه برندش ما هستیم. ما بچه بعد محلیم رفقا کامنت بدید بچه ها. ویدیو رو لایک کنید. چه جوری بگم که این کارو بکنید بچه ها؟ اقلا لایک هم نمیخواد بکنید، سابسکرایب هم نمیخواد بکنید، کامنت بدید به من انگیزه و روحیه بدید برم بالا. خب به نظر یه محیط بزرگه که بعد آیتما و چیزایی که توش هستن رو اسکن کنیم ببینیم چی پیدا میکنیم. خب مدارک مرتبط اضافی رو پیدا کن. وایسا ببینم بچه ها یادتون هست که توی بازی اولم همچین صحنه‌ای بود؟ آره صحنه جرم اینجوری بود توی بازی اول. اگه واکتور رو دیده باشید میدونید، اگرم ندیدید خب برید ببینید. الان نباید اینو ببینید در حالی که اونا رو ندیدید. خب میز ریدلر میمونا.
مجسمه میمون، اسلحه، دوربین متصل به بدن؟ چیه این؟ Take a look at this. ها این دوربینه که وصل میشه روی لباس و اینا That's the same احتمال. kind of body بله. cam the GCPD issues its officers. Maybe there's a clue on the recording. Can't hurt to look. نه ولی فکر کنم بخش جالب و سرگرم کننده ای Because باشه you've اینجا. been so candid with me, I'm giving you a chance your other comrades won't get. A chance at getting out of this alive. We'll catch you. The agency, they'll I shouldn't have to remind you that you've been chasing me for years. And I've always been 2 steps ahead. If you win the game, I'll let you go free. And you'll get a consolation prize. An exclusive sneak peek into how I'm going to kill all of your این colleagues. عجب جونوریه بچه Now, ها. how is that for motivation? screw you! He had the agent bound while he beat him. خب دیگه چی بذارم دیگه توی میز ریدلر چی پیدا میکنه بچه ها؟ واقعا بازی معرکه و سرگرم کننده بمونید با من تا پایان این ویدیو و سایر واکتوروها و سایر پارتای واکتورو و مرتبا کامنت بدید بچه ها که من بدونم کنارم هستید، انگیزه و روحیه I شدید saw بگیرم it take بیشتر و down بیشتر و Riddler's بهتر و goons بهتر at the کار کنم. casino. It was impressive. Gotta give it to Waller. Her people have great tech. More monkey statues. I'm starting to sense a theme here. امیدوارم فقط بچه ها معطل نشیم اینجا، چون همونطور که احتمالا منو میشناسید بی نهایت متنفرم از اینکه سر پازل یا کلا هر چیزی گیر کنم. سر واکدورو که باشه علل خصوص خیلی بدترم هست. بررسی کفش، این حتما کفش همون یاروه دیگه. یه کفش نداشت، اون کفشش هم Must سوخته belong to بود. poor Cinderella over there. آره یه کفش سوخته، اون یکی کفشش هم ظاهرا داشته میسوخته. آها این از همون سرنخاییه که باید با هم متصلشون کنیم. توی بازی قبلی هم اینطوری بود. مانیتورا Scratches on the monitor. The polarizing filter has been tampered with. Like in sunglasses. Monitors typically have a polarizing filter to reduce reflection. I don't see anything. Impossible to see with the naked eye. We're going to have to look at it through a polarized lens. خب مانیتورهای پولارایزه. بچه یه ذره حوصله کنید، ویدیو رو جلو نزنید، دقت کنید به سرنخهای و سرنخها و چیزایی که پیدا میکنیم. خب اینا رو هم باید به هم متصل کنیم. محفظه ناتمام چیه؟ آره The armor, extremely sturdy, ensuring there's no possible way to open them other than solving his riddles. This is an insane way to commit crimes, even for this city. ای کاش بچه ها این هوش و ذکاوتش و این ریدلر توی راههای درست استفاده Metal میکرد. mesh lining the walls. Riddler has converted this entire place into a giant Faraday cage. Faraday what? An enclosure designed to block electromagnetic fields. No signals in or آره out. دیگه یعنی تا موقعی Yes, it که explains why ما our هم ماشو phones حل aren't نکنیم getting اینجا signals. مهمونی. Clever son of a bitch. و دیگه چی؟ بازه مرگ. Another one of Riddler's sick contraptions. Some kind of murder box, I guess. He was always a wacko, but this takes it to a new level. خب حالا اینم حتما کفش داغ میشه و اون یارو هم احتمالاً همینجا وایساده بوده که پاش سوخته و یه کفشش که کلا سوخته و یکم داشته It's still میسوخته. warm. There must بله be some kind of heating element underneath. This thing is built like an oven. You could be cooked alive in there. ویلا. The glass. It's ها این polarized. شیشه همون چیزیه که باید باش So به it is. تلویزیون ها نگاه کنی. درسته. Turn me round, but not the right way, and you might live to see another day. What does it mean? Won't budge. Must be locked in place. یعنی باید بسته باشه تا بشه چرخوندش. فکر میکنم بالا را بذارید من یه بار دیگه بررسی کنم بچه. بعدش اینی که اینجاست هم میایم میبینیم نمیره بالا. چقدر بد شد.
یا فکر کنم اصلا چیز خیلی مهمی هم نداشتون بالا که نمیذاره بریم. نمیذاره؟ نه نمیذاره دیگه، دارم تالاشا میکنم نمیذاره. خب گاف صندوقا، سمبولایی که روشونه، Masks. Each one missing a different facial feature. The senses. They're missing their senses. Like the monkey statues. You're right. There must be a connection. Safes with electronic locks. Shut نه tight. اینجوری با زور باز نمیشه. These must be the goal of whatever game we're playing. خب گاف صندوق باز شد. Bleeds inside. آها دستاش اینطوری انگشتاش قطع شده، پس توی اون دستگاه قطع We نشده. know Riddler likes penalizing his victims for wrong answers. اینجوری انگشتاش قطع شده. خب فکر کنم تموم شد دیگه، بس سرنخا رو متصل کنم. خب بذار ببینم انگشتای مفقود. خب این که باید وصل بشه بره توی جعبه. The agent must have been درسته. looking for the answer in one of these safes. ولی جواب Chose the اشتباه wrong داده. one. بله. Cost him his fingers. حالا درسته دیگه، کفشرم باید وصل کنم به کف داغ اینجا. دارم خوب جلو میرم بچه Floor of the ها. box heated up while the agent was inside. توی کامنت ها برام ماشاءالله بنویسید. ماشاءالله به این چه ذکاوتت. آره جون خودت، When تو he که entered خیلی the باهوش. box, he tried to put the fire out but couldn't, so he threw off his shoe. خب و دیگه I got a hunch. Come here. No matter how می‌خوای بگی؟ careful Riddler is, chances are good he hasn't scrubbed his own computer. Good call. It's worth checking out. اون وقت حالا بررسی نکرده بودیم کامپیوترشو، اصلا کجا بود که من ندیدمش بچه ها. ایمیل رو بذار اول بخونیم، اول همکارشو بخونیم. What does it say? Riddler's not working alone. Just wonderful. More psychos to worry about. He and his colleagues, they don't see eye to eye. Apparently they don't like his beef with me. Hey, maybe we'll get lucky to kill each other. گوردون جان مطمئن باش از این شانسا نمیاریم. خیلی خب حالا بریم سر صحبتش با دلال اسلحه. Maury, he sold technology to Riddler. اونم که همون موریه Talk about دیگه. strange bedfellows. You know, Waller's been keeping pretty tight tabs on Maury for a while now. She must have known. و چرا توی اون در واقع کازینو با ریدلر به مشکل خورده بود و گفت قرارمون تمومه؟ نمیدونی. I recognize some of the names on this list. They're all Waller's people. همشون؟ Names, addresses, phone numbers. We have to warn her. First, we have to get out of here. آره دیگه تا از اینجا نریم بیرون که نمیتونیم بهش تلفن کنیم. ولی مطمئنم برای ما کاری نداره از اینجا بریم. خب اینم که مانیتورهای پولاریزه شده دارم باید وصل کنیم به شیشه که اینجاست دیگه، خودش که گفت. اینهاش. If this door were closed, the portal would be looking right at those monitors. Since the monitors have been tampered with, it's likely there's a message on it. One that can only be seen with a polarized lens. You won't know until you're inside the box, though. You got a VR in that cowl or something? آره یه همچین چیزی. دقیقاً دیالوگم یکی I've got شد all the بچه‌ها با pieces of بتمن. Riddler's puzzle. Now I need to know what order they happened in. من فکر کنم اول از روی صندلی آزاد شده. آره دیگه درسته، بعد رفته توی محفظه. The agent woke up here where his body cam fell off. Once he found he couldn't call for help, he saw the message on the monitors and willingly put himself inside the murder box.
بعدم آتیش گرفته پاش و کفششو اینجا کنده. The agent's shoe caught fire inside the murder box, so he opened it in a panic. As soon as he was out of the box, he ripped off the burning shoe and threw it. Somewhere in the confusion, he must have missed something crucial. و در آخرم که رفته سراغ گفت صندوق، انگشتش قطع شده. اما چی باعث مرگش شده آخه؟ به خاطر قطع انگشتا و سوختن پاش که نمیتونه بمیره، چون خود بتمن هم گفت ضربه مغزی شده انگار و گوشش هم فکر کنم خونریزی کرده بود. آره گفتم. The agent made a number of mistakes we can avoid. The heat inside the box forced him to run out before he could get Riddler's next clue. Poor bastard couldn't withstand the heat. The Batsuit's armor is heat resistant. It'll buy me more time to find Riddler's next clue. معمای ریدلر کلی نامرئی و بی‌انصافی توش داره، واقعا عادلانه نیست. اینجوری نیست که بگیم فقط یکی اشتباه جوابش بده بیچاره‌اش میکنه. The last man who went in there is dead. There's a good chance it'll kill you too. نه من شکست نمیخورم، من حواسم جمعه، من بچه بعده محلم رفاقه 48 من. اما الان که فکر کنم اینم شاید یه ذره زیادی اغراق کرده باشم، باید فقط دقت کنیم حواسمون رو جمع کنیم. خب بچرخون، دارم درست میچرخونم؟ زود باش بچرخون. One won't see trouble and one tells no lies. Ask the third if he hides the prize. The monkeys. See no evil, hear no evil, speak no evil. But which one is he referring to? Whichever one it is, the correct safe will have a face with those senses removed. Yeah, I'll check. ای وای بچه من خیلی گیج شدم. They're still locked shut. They should unlock when I open this door. یه لحظه بذار فکر کنم. یکی هیچی نمیبینه، یکی هیچی نمیگه. از سومی بپرس که حقیقت. خب سومی احتمالا اونی باید باشه که نمیشنوه. ببینم نمیبینه نمیگه، همون نمیشنوه باید باشه دیگه. امیدوارم فقط اشتباه نکنم، باید برم سراغ این چی؟ What the hell? Congratulations, you're almost done. لعنت به تو لامصب That is, if you can withstand my short-range ultrasonic device. Let's test it out, shall we? وای بچه من اینجا حالم خراب شد. خیلی داغونت کرد رفقا. برو. امیدوارم تئوری که دارم در مورد اینکه اونیه که نمیشنوه درست باشه. خدا کنه درست باشه. بگو که درسته. اون شد به همین راحتی؟ چقدر راحت؟ خب نه ظاهرا که به این راحتی نیست. اونی که نمیشنوه همینه. بگو که همینه. تو رو جون امواتت بگو که همینه. تو رو جون امواتت بگو که همینه. من دارم میچرخونم پس چرا بازیش نمیکنه؟ بچه من خودش نوشته بود کلیک چپ و نگه دار به چرخون، من داشتم همین کارو میکردم. خدا کنه فقط خیلی عقب‌تر وای دوباره باید رو صدای وحشتناک رو تحمل کنم. Congratulations, you're almost done. That is, if you can withstand my short-range ultrasonic device. که من زدم باز اشتباهه. Let's test it out, shall we? همین کارو میکنی. The riddle. Use it to open the safe. برو. زود باش. نمیدونم اون دفعه من چی اشتباه زدم که نشد.
اونی که هیچی نمیشنوه. درسته. درست. من اون دفعه همینو زدم. جون هر که دوست داری درست باش. درست باش. درست بود. اول خودم رفقای اپیزود 48 دمتون گرم که کنار من بودید تا اینجا. خیلی فداتون بشم بچه‌ها. خب حالا این چی موشک کوچولوی مینی موشک چیه این؟ مینی ماسول تو چی هستی؟ What does it home in on? Looking at its schematics now. A signal. A radio signal. A signal. That's how he died. How who کیو died? میگه؟ واسه لوشسو میگه؟ لوشسو میگه یعنی نکنه من اشتباه کردم. من گفته بودم لوشس چطوری مرد. یادتون هست گفتم اون جعبه اینطوری منفجر شد کشتش. جعبه چه ربطی به این موشکه داره نمیدونم. Riddler. Maury sold me missiles for all of my enemies. لعنتی. پس این لوشس با موشکی که از موری عوضی خریده بود کشته. Everyone on my list gets one. Most won't even know what's coming. For a brief second, their dull existences will light up before going dark forever. بهت میرسم I'm closing in on لعنتی. you, Riddler. We escaped your twisted puzzle. It's only a matter of time before I find you. Time is one thing you don't have. دارم پیدات میکنم. دیمار از روزگار در میارم. داماستم جا خالی. From what I remember of the old days, he's harmless enough. We'll see about that when you're in cuffs. But the agency, they're a natural enemy to people like you and me. You must be desperate if you're making friends with them. You must be really up against the ropes to want that government scum in your corner. تو خیلی بدتری. هرچی هم که اونا باشن تو خیلی بدتری. اول نوبت توه و بعد اگه لازم بود سراغ اونا میری. اگر که لازم باشه. You think any of these agents are innocent? The agency uses people, Batman. Corrupts them, breaks their minds. I wasn't always like this. The agency made me. Oh, this is garbage. Yeah, Waller's a hard ass, sure, but she had nothing to do with why he's so messed up. I didn't say Waller, did I? This goes way before her time. چرا گفتم اون والر رو همین ایجنسی سازمان نقش خیلی مهمی توی داستان دارن دیگه. الان مطمئن شدم. نه تو هنوزم مسئولی. تو عقل شعور سالمه. شاید یکم عقده‌ای باشی، شاید مشکل داشته باشی، ولی بازم مسئولی. تو دیوونه نیستی. عقلت هنوز سر جاشه. شاید عقده‌ای و بی‌رحم و وحشی باشی ولی عقلت سر جاشه. But then you already answered that for me, didn't you? When you offloaded my puzzle on your friend. Why don't you tell Gordon here what happened to Lucius Fox? نکنه اون میدونه من واقعا کی هستم. یعنی اون میدونه من بروس وینم. Batman knows when to sacrifice a pawn to win the game. وای گوردون باور نکن داره مزخرف میگه. جنایت تو گردن من انداز. مقصر خودت بودی. من اونو نکشتم. تو عوضی کشتیش. لامصب جا خالی. It's not my fault you couldn't solve it. Look at Gordon. He doesn't know what to make of any of it. Trust is hard earned, yet easily lost, isn't it? Come on now. Don't get your tights in a twist. I knew you weren't sharp enough to do it on purpose. There's no room at the top for schoolboys who are too squeamish to fight in the gutter. You don't have what it takes to be a player in this town. Not without giving up those values you hold so dear. مگه دستم به نرسه. فقط دعا کن که دستم بهت نرسه ریدلر. وای ولی گوردون فکرش مشغول شد راجع به I'll wait for Waller and pass on what we found. She won't be happy when she finds out Riddler knows about every agency operative in Gotham. I don't blame her. If they were my cops, no one would be sleeping till we found this Riddler guy.
Just keep your eyes open, Jim. In the meantime, I'll stay on Riddler's tail. Hey! نه بچه ها قضیهش خیلی بزرگه، چون الان فهمیدیم که ریدلر هم با کل سازمان مشکل داره و شماره افراد واله رو داره و شاید بتونم بگم بدتر از همه این که فهمیدیم دوستا و همکارایی هم داره. خود گوردون هم گفت که معلوم میشه کلی روانی عوضی دیگه هم هستن که باید نگرانشون باشیم. Hey, hold up a sec. وای What و اینم Riddler said تازه in به there همون about the مشکوک شد. agency, smoke and mirrors, you ask me. But the thing about Lucius Fox and the blast at Wayne Tower, ایداد. you gotta level with me. You got some connection with that Wayne Tech guy you didn't tell me about? صداقت بهترین سیاست. امیدوارم که Lucius جواب بده. Fox was an ally of mine. That got him killed. I gotta say, the fact I had to learn about it from Riddler instead of you, it doesn't sit right with me at all. خب آخه منم بالاخره یه چیزای محرمانه‌ای دارم. تو حتی خود منم نمیدونی کی هستم. میخوای همکارمو بشناسی؟ Am I just supposed to sit on my hands? Pretend I never heard any of it? هر جور صلاح میدونی. You are your own man, Jim. You'll come to your own decision. I mean, I wasn't born yesterday. I know you probably have a network of civilians working for you. You can't do the kinds of things you do without a gigantic support system. درسته. To hell with it. I به never من heard what اعتماد I heard کن. in there. All right? باید به من اعتماد کنی گوردون. Batman, دیگه چی شده؟ I'm sorry for your loss. ممنونم. این که تو به فکر ناراحتی من هستی واقعا برام تسلی میده. خدا کنه تا آخر سر بازم با گوردون خوب بمونیم بچه‌ها. واقعا متحد خیلی خیلی ارزش من دیگه و دوست خوب و وفادار و وظیفه شناسی هم هست. به عنوان یه پلیس وظیفه شناس. حالا چیکار کنی؟ Now he knows that Lucius Fox and the Batman were allies. Gordon's dangerously close to figuring out who you are. If he does find out, I have no idea how he'll react. It's not a chance you can afford to take. البته در این مورد هم به نظرم آلفرد هم حق داره. Jim's a fine detective. It's no surprise he's getting close to the truth. We'll have to be on our guard. حالا میخوایم چیکار کنیم اینجا؟ So long. Tell me, did you find out how Lucius died? This is a missile I found in Riddler's workshop. The explosion at Wayne Tower. We were thinking about it all wrong. The puzzle wasn't an explosive. It was an emitter. When it was solved, it emitted a signal. You heard it earlier. If allowed to play too long, it becomes a launch signal. Oh. Dear God! You did solve the box. We just didn't know it. The vacuum scrambler blocked the signal. Poor Lucius. Wayne Tower offered no such protections. بچه ها فهمیدید چی شد؟ احتمالا اکثرتون فهمیدید. ببینید اون پازلی که ریدلر داد ما دیگه سهمی یا منفجره نداشت، بلکه یه سیگنالی میفرستاد که یه مدت بعد از انتشارش یه موشک مستقیم از یه جایی که ما نمیدونیم کجاست پرتاب میشده مستقیم میومد اون جایی که سیگنال هست و لوشس اینطوری مرد. یعنی اون دستگاه باعث شد که موشک بیاد بخوره به اون جایی که لوشس مرد. و توی غار که بودیم این دستگاه رو فعال کردیم، غار نذاشته بود که سیگنال بره بیرون. Our tight little family has gotten smaller because of it. It was the three of us looking out for each other. Now it's two. من هنوزم تو رو I دارم. still have you. And we still have each other. کاش میشد چند تا از بازی رو انتخاب کنم. خیلی جاها توی بازی تا حالا بوده که دلم میخواست چند تا از موارد که بهم آپشن میده انتخاب کنم و چند تاشو انتخاب کنم. نه فقط یکیشو. It puts me in rather a morbid mood. The list of agency operatives from Riddler's workshop. He plans to do the same thing to them. It's به همین راحتی میتونه همه رو بکشه با موشک. It's only useful if he has a way to target the agents though. And I doubt he's sending them all puzzle boxes. خب اگه شماره‌اشون رو داره که راحت باید بتونه پیداشون کنه.
بعد یه چیز دیگه اگر اون بتونه این مامورا رو با شماره گوشیشون پیدا کنه، خب مثلا بروس نمیتونه به والر بگه که همه ماموراشو سریع موظف کنه که گوشیاشونو خاموش کنن و کلا کنار بذارن که اون نتونه پیداشون کنه. اینم یه راهشه. خب حالا بذار ببینم اطلاعات مامورا، اسم و شماره تلفن مامورای سازمان و شبکه ارتباطات. ایداد بیداد. بعدم موشک میزنه دیگه مامورای ایجنسی یا همون سازمان و احتمالاً کلی آدم بیگناه دیگه در این حین با اون موشکا تیکه پاره میشن، مثل بلایی که سر لوشس اومد. یادتون هست که دخترش گفت تقریبا دیگه چیزی از جسدش باقی نمونده بود؟ موشک انداز تلفن. آره دیگه درسته. خب همون کاری که من گفتم باید بتمن سریع به در واقع گوردون یا والر بگه که به اونا بگن خاموش کنن گوشیاشونو. البته شاید هم این کاری که خود بروس میخواد بکنه که سیگنال بلاک کنه اینم شاید جواب بده. It's the only way I can get a clean version of the signal. میخواد از توی این نوار ضبط شده از آخرین دقایق لوشس سیگنال به دست بیاره. احتمالاً I've never been one to shy away from duty, however unpleasant it may be. ممنونم آلفرد، تو خیلی توانایی. پرچمت بالاست. Even in the toughest times. The last thing I want to do is let you down. دمت گرم، خیلی آقایی. Bruce, get my daughter out of the building. Get yourself out. What are you talking? What did you figure out? I've solved the Riddler's puzzle, Bruce. He knew he was going to die. Can you switch to audio only, please? شاید اگه نمیدید بهتر بود بچه‌ها. Tell Tiffany that I love her. That I'm sorry I wasn't around more. Lucius? We really made a difference, didn't we? Batman? ای واش. I shouldn't have watched this. بعد من یه سوال دیگه دارم بچه‌ها. میگم مگه لوشس با بتمن تماس نگرفت و اینو توی لپتاپش دید در آخرین دقایق قبل از اینکه لوشس کشته بشه؟ پس یعنی فیلمش رو ضبط کرده؟ یعنی چجوری فیلمش رو ضبط کرده؟ یعنی هر وقت با اون تماس میگرفت ضبط میکنن صدای همو؟ نمیدونم بخوام منطقیش پس چجوری اون فیلمو داره هنوز. I'll go get that tea, Master Bruce. نه الان که فکر کنم اینم کاش نگفته بودم وایسو ببینه. All right. Now I just need to create a filter to get a clean version of the signal. حالا چطوری میخوای این کارو بکنی؟ Found in both sound files. میخواد چیکار کنه؟ بذار ببینم. کلمات یک شکل از جفت فایل های صوتی رو به هم وصل کن. Tiffany. Bruce. Tower. Enterprises. خب کلمات یک شکل رو وصل کنیم به هم. Batman. بتمن، تیفانی، بروس. تیفانی رو 2 دفعه گفت. بذار ببینم. Bruce. نه این نبود، این یکی بود. Tiffany. خیلی ساده است معماهاش بچه‌ها. That's a match. خب درسته. حالا بقیه‌اش. Riddler. Batman. بتمن اینجا نگفت. اینجا هم نوشته هر کدوم از کلمه ها رو. شرکت، برج، بروس، وین، بتمن. کدوماش با هم هماهنگه دیگه؟ وین. Batman. نه بابا وین چه ربطی به بتمن داره؟ 2 تا باید یکی باشن. خب بزنم پایین چیا داریم؟ بتمن، غیر فعال، ریدلر. اینم هست. بروس درسته. خب بروس اون یکی بله. چجوری بود که من آخری رو ندیدم؟ همین آخری که توی نوار پایینی گفت بروس رو من ندیده بودم.
یعنی الان دیگه نمیتونه به مامورای ایجنسی آسیب بزنه؟ What for? Riddler still has functioning missiles. آخه این موشک‌ها از کجا میفرسته؟ چجوری میفرسته؟ He may decide to launch indiscriminately. But with the signal, I might be able to divert them. Tiffany gave me this the day Lucius died. Let's put it to good work. It's not a theory I really want to test. یعنی موشک‌ها رو همینجوری بفرستیم هوا علکی بذاریم به یه جایی که هیچی نیست که از بین بره موشک‌ها اینطوری. Second in command. Eli Nabel, arrested after his attack on the casino. None of the authorities have gotten anything out of him yet. Unknown contact. What is it? That John guy from the funeral, from Arkham. شمارم از کجا گیر آورده؟ Who actually sounds like he's keeping his word. رومی موری اون از کجا میدونه؟ بذار یه چیزی بگم که اونم دلش گرم بشه بچه ها. John thinks that Mori can get us Riddler's location. Do you believe him? Maybe we should go back to the beginning. Bring Rumi Mori up on the back computer. Either of them could potentially lead me to him. The question is, which is more likely to help you? بذار ببینم خب راجع به موری چی نوشته؟ Given the right incentive, he could be persuaded to talk. He sure can't have any love for Riddler after his attempted murder at the casino. I'd say he'd respond better to a more genteel approach, peer-to-peer as Bruce Wayne. However, the agency is watching him. If Waller finds out that Bruce Wayne sought a parley with Mori, she'll not be best pleased. On the other hand, حالا اون یکی کی بنام آشنا؟ آها این همون یارو آچاری است که اول پارت قبلی باش مبارزه کردیم. خیلی هم گردن کلفت و وحشی و دیوونه بود. him will be tougher, more physical. Certainly a job for Batman. He's currently in Waller's custody in a GCPD holding cell. Interrogating Nabel there would be a visible endorsement of Waller's authority. Gordon won't like it. بچه‌ها یادتون هست که توی پارت‌های توی واکتوری قبلی یه سری جا باید تصمیم می‌گرفتیم که با یه شخص در نقش بروس ملاقات کنیم یا در نقش بتمن. الان اینجا باید تصمیم بگیریم که در نقش بروس با یکی ملاقات کنیم یا در نقش بتمن با اون یکی. ولی من فکر می‌کنم موری بهتر باشه چون اینم بالاخره جزء افراد ریدلر بوده و الانم گفت که اگه بریم اونجا آلفرد گفت باهاش حرف بزنیم گوردون خیلی خوشش نمیاد. سراغ موری بریم بهتره. ولی باید احتیاط کنم. I'm sure Bruce Wayne can find a way to reason with him. درسته. باید خیلی احتیاط کنم. حواسم هم جمع کنم. کلا خیلی مسیر خطرناکه بچه‌ها. یه دیالوگ یه تصمیم اشتباه بگیرم کنه بعد تموم شه. تا الانم که با گوردون و با تیفانی خیلی صادق بودم و همینطور با جان. امیدوارم به جای خوبی ختم بشه. این همون کازینوه؟ همون جایی که پارت اول توش اپیزود اول توش شروع شد؟ Riddler's agency data should make him easy to tag. I need you to keep an eye on him for me. Maybe cause a distraction if I need it. بعد من یه سوال دارم الان اینجا یکی دو روز از اون اتفاقی که دیدیم گذشت از حمله ریدلر به اینجا وقت اینجا به این سرعت دوباره باز شده و همه توش نشستن؟ یا من اشتباه میکنم نمیدونم. They're following his every move. اینا مامورای والرن، مامورای ایجنسی هن. Gotta be careful here. باید خیلی احتیاط کنم گفتم. All this attention must be annoying to a man like Mori. I see them.
All of these agents were on Riddler's list. Even without access to their phones, he'll still try to kill them all somehow. Do whatever it takes to find him, Bruce. پس شاید خیلی هم فایده نداشته که اون موشک‌ها رو غیر فعال کردیم. دیگه تنها کاری که میتونیم بکنیم باید هر چه سریعتر خود ریدلر لعنتی رو گیر بیاری. No time to waste. Mr. Wayne, to what do we owe this honor? Good evening, Mr. Mori. I've come to talk. پریروزم همینجا توی کازینو کنارت بودم به عنوان بروس وین ولی منو ندیدی. Your visit is unexpected, Mr. Wayne. What can I do for you? A private matter between friends. یه دشمن مشترک. بچه‌ها خیلی باید احتیاط کنم با این یارو. احساس میکنم خیلی خودشم آدم میگه که در بود آخون و پلید و کلا دستش تو هزار جور کثافت کاری یا خرابکاری اینجا چیز هست. باید خیلی احتیاط کنم. بچه‌ها ما یه دشمن مشترک داریم. We have a mutual enemy, Mori. He can't go unchecked. Men like you and I have many enemies, Mr. Wayne. I am sure we share more than one. اینم You know the حرفیه. one I mean. The authorities are watching my every move. Apparently, I'm a خب person کاملا هم of حق دارن interest. در این مورد. There's موری really not جان much I can offer you فدای شکل other than a قشنگت drink and a بشم. seat at the roulette wheel. Not while I'm being shadowed. خواهی چیکار کنی؟ We need privacy. Lose the agents. Done. They just got an order to sweep the perimeter. Should give you چجوری a این couple کارو of minutes کرد؟ at least. پالفرد چجوری این کارو Mr. کرد؟ Wayne. یعنی We haven't چی؟ even scratched the surface. بچه ما What can I چجوری do آخه for you? کسی میدونه برام بنویس. About the Riddler. Why would I do that? چون اسمت توی لیست You're on his تروره. list, اگه اون Maury. زنده بمونه He's آخرش gonna میاد hit you تیکه with the پارت same weapons میکنه. you sold him. You and a lot of other people. I dealt with that maniac. It's میگن true. چاه نکن بحث But I was بهره done کسی ها after the همین first قضیه توه delivery. موری جان. تو که Riddler اسلحه wanted میفروشی more. باید منتظر باشی یه روز Everything he ممکنه could با get his خودت هم hands به on. همون اسلحه آسیب He even برسه. wanted me to hand over one of my biotech companies. I said no. That's why he attacked you. You have no idea how crazy he is. I only wish I had known it sooner. من میدونم چقدر نه من از اون دیوونه You تر have no خطرناک idea how دارم. crazy I am. It's in درسته your eyes, من Mr. بچه Wayne. بعد You're محلم. dangerous. I don't think the Riddler knows who he's up against. I want you to know, I had no idea the Riddler had marked you as a target. I knew your father back when he was running Gotham. Our interests often aligned. I would never dishonor his memory. He خب was a از این friend, نظر بهت احترام truly one میذارم. of a kind. پس تو یکی بهم بده Then کاری. you owe me. For my father's sake. That was a long time ago. And favors go both ways. خب بگو چی I can میخوای؟ help you find the Riddler, Mr. Wayne. I sold him the missile array he's using to pick off his enemies. He won't be very far from it. Everything you need to find him is on that drive. But I need a favor from you first. A favor? لطف Waller has بزرگتر me از این که با detained here گرفتن pending ریدلر Riddler's جون تو رو trial. بهت میبخشم. He controls all my accounts. I need to get out of the country, and in all haste. You can help with that. Otherwise, I fear my fate is a short, miserable life in a black prison. Somewhere deeply unpleasant. I'm Man, not با here تو to معامله negotiate, نمی‌کنم. Maury. If you know where the Riddler is, you're going to tell me. Be reasonable, Mr. Wayne. We're businessmen. خدا کن انتخاب اشتباهی I نکرده can't give باشم. you something for nothing. A chartered plane waits for me at the airport. The pilot will fly me to a safe haven in the Caribbean for the right price. All you have to do is authorize a transfer. You don't want me as an enemy, Mr. Wayne. تو اگه بدونی من چند تا دشمن دارم میدونی که تو برای من Our اندازه یه agency friends پشم will be ارزش back in a نداری. second. No deal. امیدوارم تصمیم اشتباهی نگرفته باشم.
بهتره که این کارا نکنید بچه‌ها. You should kill me, Wayne, because I won't forget. تو همون پشه بیارزش، همون مگس بیارزشی هستی که ارزش نداری. نکنه تصمیم اشتباهی گرفته باشم بچه‌ها. وای حالا که فکر کنم نم شاید بهتر بود. Alfred, I've sent you more information. Find me what I need, fast. واقعا نمیدونم بچه‌ها. اونم اگه عاقل بود نباید همون اول کار وقتی که هیچی معلوم نبود این فلش رو بذاره روی میز بیاد بگه این همه اطلاعاتی که میخواد. خب ریدلر اینجاست؟ امیدوارم که اینجا باشه. امیدوارم که اینجا باشه. بریم داخلشو بیاریم. بله فکر کنم اینجا باشه و احتمالا داریم میرسیم به آخره اپیزود اول که میشه آخره پارت دوم واکتورو. شیفتایی بسیار خوب. فقط باید احتیاط کنم و حواسم رو جمع کنم و عزم و اراده راسخم برای از بین بردن ریدلر رو در خودم نگه دارم. I hear him. Need to get a better angle. خب خودش هم اینجاست. ریدلر جان وقت مرگ و نابودیت فرا رسیده. البته من میخوام اونو همجور که قبلا گفتم تسلیم عدالت کنم، نباید قضیه رو شخصی کنم. اینا رو هم آخر پارت قبلی گفتم. با کیا داره حرف میزنه؟ مامورای ایجنسی رو گرفته؟ وای مامورای ایجنسی رو اسیر کرده؟ They must be here somewhere. این یکی چیه؟ خب پس خوبه شرایط هم برای بچه‌ها جان بهتر نبود به پلیس هم خبر میدادی میومدن؟ ها فکر کنم به این خاطر این کارا نکرد که اگه این کارا میکرد ممکن بود گفت که ریدلر بالاخره خودش راهی پیدا میکنه و ممکن بود موشک بفرسته و اونا رو بکشه یا اصلا به مردم بیگناه آسیب برسونه. نمیدونم. دقت کنم باید دقت کنم بی دقتی نباید بکنم. برو خوب شد منو ندید بچه ها. خب حالا همینجور حرف بزن و با صدای خودت خوش باش لعنتی. دیگه آخرین دقایق خوشیته. اوی داره چی کار میکنه عوضی یه جا خالی؟ I'd keep your mouths shut until then. Hostages first. When they're safe, I can find the missiles. Targeting online now. Ready, Bruce. برو که رفتیم. ای کیو ای منم که عشقم هست کیرتی. میدونید که بچه ها. خب ریدلی جان خودم هم و خودت این اول اپیزود. کیو بنگ برید در کارتون. Oversized vermin. بگیر که اومد شوک مشتی بهت بخوره حال جا بیاد. ایول راحت‌تر از اون بود که انتظارشو داشتم. خب برو اول دستاشو ببند اونو تا این کار نکرد. ای وای این مثل همون محفظه‌ایه که اونجا دیدیم با گوردون. وای پاهای اینو فقط نسوزونه آخه درب و داغونش کنه. زود باش. Thanks, Batman. خوشحالم که نجات داد. Are you all right? خب ظاهرا که حالا باید چی کار کنی؟ Oh God, not more. آره دیگه این از توی تله در اومد حالا افتاد توی تله دیگه. همین آبستا خانم. ای وای گفتم به این راحتی نباید تموم میشد و نشده. I know all your shallow tricks. Maury was incapable of learning his lesson. I knew he'd lead you to me eventually.
All part of the plan. The missiles. Bait. پس یعنی Just از like روی the همین hostages were کشتی bait. موشک و فرستاد که I لوشس knew you رو couldn't کشت. آره bear to let احتمالا these همین agents ترمت باشه. die. You care too much about the little people. من برای زندگی آدم ها ارزش قائلم. نه این نقطه I قوت saw how منه. you saved Maury. I saw how angry you got about what happened to Fox. I heard a lot of people doing what I do. My code is how I stay human. It's why I'm out here and you're in there. ولی خیلی طول نمیکشه ریدلی جان. My partners were supposed to be here to see this. I guess I can just show them the bodies. I'm going to ask you 3 questions. Get them wrong, one of these agents gets torn apart. You won't get away with this. You get them right, this happens. اوی بازم این صدای لعنتی منم از اینجا داره زجر I اساسی میده designed this for بچه‌ها. you, Batman. Gotham, champion of justice, will die in an unfair ریدلر این puzzle. ناعادلانه است. تو خودت همیشه میگفتی که اگه جوابو درست بدیم کاری با همون نداری. حالا این نمیشه که اگه جوابو درست بگیم این صدا رو بخش کنی اگرم نه یکی رو بکشی. بپرس لعنتی. جا خالی عوضی از آخرین دقایق آزادیت لذت ببر عوضی. But I don't think the agent next to you shares your enthusiasm. جا خالی You can handle the عوضی. sonic blasts. But her... I estimate 3 blasts at most before her insides دستتو rupture. بکن توی گوشت تا ته فشار بده که صدا کمتر بیاد. This one should be easy, Batman. نمیدونم تأثیری داره یا Close نه to ولی the خب heart. بالاخره بهتر از این I چیه. solved a puzzle box for the bat. Now I'm dead. And I mean dismembered. Closed casket for sure, kind of dead. لعنتی. Who am یعنی I? میدونه من بروس وینم یا نه. If you know the answer, please say it. My colleagues will die otherwise. Speak up, Batman. Which one of your dead friends am I? Need a hint? بیچارت میکنم لامصب جا خالی. F. لامصب جا خالی عوضی. Who am I? کوفتت بشه جوابم. Lucius. What was that? I couldn't hear you. Lucius Fox. Very good, Batman. You saved a life. But... گوشاتونو بگیرید احمقا. من از همینجا دارم دردشو حس میکنم بچه ها. No, Blake. I won't let you die. Number 2, also completely self-evident. I am black and blue and bleeding from the ears. Who am I? I think he means me. فقط میخواد با جواب دادن به سوالاش ما رو تحقیر و شکنجه کنه. لامصبه جا خالی I need an عوضی. answer. Avesta. The answer is Agent Avesta. You got it, Batman. Ha. لعنت. Here's your prize. خب گوشاتون رو بگیرید مونگولا. Iman! What have you done? خب این دستا رو بکن تو گوش درش نیار. Major point. Just one more, Batman. And then it'll all be over. I'll distract him. Just get us out of here. I'm the sharpest mind you'll ever meet. بچه یه چیزی اصلا من الان یه چیزی به ذهنم رسید. ببخشیدم. حالا من هی متوقف میکنم چه جوریه که این صدا رو خود ریدلر اثر نداره؟ ها ببینید اصلا چیزی هم تو گوشش نذاشته. یعنی من اشتباه میکنم یا نویسنده اینجا یه سوتی خیلی خیلی اساسی دادن. نگاه کنید هیچی تو گوشش نیست. الان گوشش چپشو داره میبینیم واسن. خودش چجوری با این صدا آسیب نمیبینه؟ Riddler's the genius. Well done, Agent. اینو هم اگه کسی میدونه بنویسه برام. So quickly, you almost deserve not to get the blast. خب وقتش رسیده که در و داغونت کنم لعنتی. با کمک این پهپادی که تیفانی بهم داده میخوام دمار از روزگار در بیارم. I'll fire one of the missiles. میزنیمش به قفس و بعد Use the Batcam to make it target the cage. خب خودمون چی؟ خودمون هم باید بریم این تو؟
اوکی. And use Riddler's trap to protect Iman and myself from the explosion. همین کارو میکنیم تا ایمان اوستا رو نجات. آخه ایمان مگه اسم پسر نیست؟ حالا مهم نیست بالاخره. Missile armed, ready to fire. Who's the genius, Batman? Who's on top of Gotham now? I want to hear it from you. اون من از همه باهوشتر و نابغه ترم و تویی که الان قراره درب و داغون بشی. گفتم که فقط چند دقیقه دیگه میتونی برای اینجوری تحقیر و آزار بدی. الان دیگه همه چی تموم میشه. برو که رفتیم دهنه این لاماستا به جاخالی وزیر رو میخوایم اساسی سرویس کنیم. No. برو زود باش ببند. دیگه همه چی تموم شد. برو بگیرش بتمن تا این کاری نکرده دوباره. برو دستاشو ببند. بگیر که اومد. یکی دیگه بهش بزن که دیگه تمومش کنه. خب بالاخره رسیدیم به اون مبارزه که منتظرش بودیم. به چقدر داریم حال میکنیم. والا اون عصا رو اول ازش بگیر. ایول دمت گرم که بهم گوش کرد. Who's got no time left? The Riddler. Thought you'd get such an easy one, right? این که عصاش هنوز دستشه. Those missiles are aimed right at the city. The answer is Batman. وای زود باش یه کاری بکن. شیفت و ای. آن چیزی نمونده بود دیر بزن. وای سم. زود باش. Oh no. پرچم بتمن و بالاست. بچه ها لایک کنید این ویدیو رو دمتونم کرد. چقدر این بازی داستان معرکه و هیجان انگیزی داره. This can't be happening. برو دستشو ببند. نه لگد بزن حال کن. ایول و بالاخره دهنشو بستیم و درب و داغون رو سرویسش کردیم. خیلی چسبید بچه ها. خیلی چسبید. تو خوبی؟ ایمان اوستا جان خوبی تو؟ Thank God. I didn't think we were going to make it. I thought. ما همه رو نجات دادیم. دوستاتو نجات دادیم. You put yourself on the line for your friends. You saved them. چی شده؟ چیزی شدی؟ Agent, are you okay? My ears. I can't hear. ای وای. ای داد یعنی کر شدی رفت؟ بالاخره به حرفم گوش کردی دستاشو بستی. لامصب جا خالی رو. Well, congratulations, Batman. You managed even in my twisted game to keep everyone alive. But at what cost? در ازای چی خودت بگو. این کار تو بود. گردن من نندازه شهمخ جون. That can't sit well with you. Can it? همش تقصیر توی گردن من انداز. تو حتی قوانین بازی خودتو نقض کردی. قوانین تیم بود که وقتی یه نفر درست جواب تو بده نباید کاری باش بکنی، ولی تو این کار رو کردی. چه درست و چه غلط جواب بدیم در هر حال
یا میکشتی یا آسیب میزدی. I made you hurt an innocent woman to get to me. مزخرف نگو. همش کار خودت. همش کار خودت بود احمق. تقصیر من اندازش جا خالی عوضی. I thought they'd back me up, even if they didn't agree. They left me here to deal with you alone. They betrayed me. They didn't come. اونا ازت باهوشتر بودن ولی بعد سراغ اونا میرم. I saw their messages. They were afraid your stunts would get my attention. They were right. They'll regret this. All of them. چیزی که سرت متحققه همش کار خودت بود. That white-faced prick set me up. Never told them to meet me here. صورت سفید منظورش جان بود. چی شد؟ منظورش که جان دو نبوده یا نه؟ وای چی شد زدنش؟ وای این یه چیزی پرت کرده. یکی از جای تو They broke the pact. The pact. وای مرد. بله کشتنش. لابد همون دوستاش بودن که کشتنش دیگه، که باش همکاره نکردن انداختنش دست بتمن در بود داغونش کرد بعدم کشتنش. احتمالا همینطوره. ای وای بچه ها عجب داستان سرایی، عجب بازی و عجب اپیزودی بود این اپیزود اول. Riddler, is he? Oh, God damn it. Oh, this isn't good, Batman. بالاخره به سزاش رسید ولی حقش این نبود. باید محاکمه میشد، باید اطلاعات ازش میکشیدیم. حالا دوستاشو چجوری باید پیدا کنی؟ I have no idea how we're getting out of it. زندگی مردم نجات میدم. That's a victory. Now that counts for something, sure. But it's not enough to keep the gods at bay. Oh, Waller is gonna come down on us like a thunderbolt. اصلا بچه ها مشکلات اون یکی و دوتا و ستا نیست. I'm a hurricane. I'm about to blow both your asses off the side of this ship. This is a goddamn mess. Agent Avesta is deaf. خب تقصیر ریدلره. اونم که تقصیر من نیست. تقصیر نه من بتمن نه گوردون. Unless you expect me to believe that Maury's new neck brace is a fashion statement. Batman is clearly being misused as an asset to the GCPD. I'm taking direct control of law enforcement in Gotham, effective immediately. What? Gordon, you're being relieved of your stars. Bumped down to deputy ops. Hey, dog. You can't demote me. I just did. Gordon's been fighting the good fight for years. You're delusional if you think you can solve all our problems. You're the ones who are deluded. You're so busy gazing into each other's eyes, you can't see the big picture. Take some vacation days, Gordon. I've got sensitive case details to discuss with Batman. We're still in this together, Batman. چقدر خوب که گوردون پشت من مونده. چقدر خوب که گوردون با من خوبه. ولی خب در عوض این با من بابا یه چیزش میشه خیلی شیشه خورده داره بچه‌ها. Riddler had a crew. Not just any crew. The worst criminal minds from all over the world here in Gotham. درسته احتمالاً دوستای ریدلر و گروهش همونو که ولش کردن بعد در ادامه بریم سراغ اونا. Let me know if you have anything to share. به ریدلر خیانت کرده بودن. که نکردن. Guess he wasn't as popular as he thought. That fits a theory we have. Evidence from his workshop suggests he was involved in a feud with another member of the group. Dr. Harleen Quinzel, former psychiatrist at Arkham Asylum. She's very elusive. Keeps her head down. آره دیگه اونم باید در ادامه بیاد. آره دیگه توی چیزام که بود آره میاد پس حتما. Once we captured him alive.
But now I have you to lean on. A man who lives on both sides of the line and knows exactly when to cross it. Yes, you and I will be working together very closely. امیدوارم پس با هم صادق باشیم. Bruce Wayne. آخه دیگه چجوری میتونست از این دردآورتر و وحشتناکتر بشه این اپیزود؟ ای وای ای وای ای وای. حالا بینه نمیشد گوردون بفهمه من کیم؟ ای وای ای وای ای وای ای وای. خب اینام که انگلیسی حالا ایزار خوندنش شاید سخت باشه. اینا حالا خیلی هم مهم نیست که ما هم همون چیزایی که خودمون با هم تجربه کردیم توی واکترو. الان بچه‌ها اینایی که رنگشون آبیه فکر میکنم نشونه این انتخاب خوبیه که کردیم. اونایی که زرد رنگه نشونه انتخابات و اتفاقای بدیه که افتاده. آره آلفرد هم سرشار از حس انتقام به خاطر مرگ بروس، به خاطر مرگ لوشسه. اینم که کلن با ما خوب نیست، همش زرده. وای خدا چی کارا قراره بکنیم توی پارت بعدی، توی پارتای بعدی. تیفانی هم عصبانیه. حالا کاش اینا رو هم فارسی کرده بود جیمز عزیز، ولی خب در هر حال دمش گرم. حالا بچه‌ها اینا رو اگه خواستین بخونید دیگه، من خودم اگه بودم همه رو با دقت میخوندم. توصیه میکنم شما بخونید. این انتخابی که من کردمم اول نوشته. خب اینجا که تصمیم گرفتیم سراغ موری بریم، ظاهرا اکثریت با من هم عقیده بودن، ولی خوب با موری جلو رفتم. امیدوارم در ادامه اتفاق بدی به خاطر اون کاری که باش کردم نیفته، که خب بعید میدونم بیفته دیگه. بین این همه دشمن و خطر و تهدید و مشکلی که داریم فکر نکنم این بتونه بره جزوشون. خب اکثریت هم با زور گرفتن ولی اختلاف کم بوده. بابا خود اون ایماناوستا هم میخواست که ما بقیه رو نجات بدیم و اونو فدا کنیم و خودم هم به نظرم کار بهتر همین بود بالاخره. خب تموم شد. بذارم آنچه خواهید دید نداره، یا اینکه چون بازی قبلی اگه یادتون باشه داشت آنچه خواهید دید توی 3 اپیزود اولش داشت، توی اپیزود 4مش فکر میکنم نداشت آنچه خواهید دید. الان داره یا نداره؟ زود باش دیگه، لود شد چقدر. خب نداره و این روشن شد. چقدر جالبی، تصویرش تاریک بود روشن شد. احتمالاً بقیه هم باید همینطور باشه. خب قسمت دوم همپیمانان با اینا احتمالاً همون دوستای ریدلر باید باشن. آره دیگه نگاه کنید، هارلی کوین گفتم که میاد. میدونید اونجایی که عکسش دیدم خیلی تعجب کردم، با توجه به همین چیزی که اینجا دیده بودم حدس زدم که بیاد. هارلی کوین بین و اون یکی باید فریز باشه احتمالاً. با در خطر افتادن هویتش بروس باید با یک گرداننده قدرت جدید در گاتام همکاری کنه. یه توطئه جنایتکارانه در خفا در حال انجام، کل شهر رو تهدید میکنه. این قسمت دوم. کاش میشد قسمت دوم سریعتر اسکیپ کنیم بریم سراغ قسمت سوم. وای آخر سر آخه چی هست؟ وای اصلا این عکسو که من میبینم با توجه به رابطه‌ای که تا الان با جان داریم خیلی واقعا مضطرب و ناراحتم که ببینم چی میشه. امیدوارم خیلی تلخ و دردناک نشه، ولی خب یه حسی میکنم که دارم که آخرش اینطوری میشه. دوستان عزیزم خیلی پارت معرکه بود پارت دوم، واقعا از پارت اول به من یکی که خیلی بیشتر چسبید و برام ارزش داشت. هفته دیگه میبینمتون با نیمه اول اپیزود دوم بازی. این 10 هفته کنار من بمونید ببینید در ادامه به کجا برسیم. کامنت بدید هر چی که میخواید برام بنویسید رفقای عزیز من. و خب همین دیگه، میبینمتون بچه ها. بای.